میخوایم در مورد سختی‌های مهاجرت در کره جنوبی صحبت کنیم. من از سال 2016 اومدم. منم 9 سال اینجا هستم. چرا کره، چرا آمریکا، اروپا نه؟ چرا کره واقعا؟ من کره چی داره؟ چطور شو اجازه دادین؟ خیلی سخت. درود بچه‌ها، در این ویدیو میخوایم در مورد سختی‌های مهاجرت در کره جنوبی صحبت کنیم. مامان پری حدود فکر کنم 1 ماه تقریبا اومدن کره، با پری دارن زندگی میکنن و 1-2 ماه دیگه هم قصد برگشت دارن و من ازشون دعوت کردم بیان که با هم دیگه در مورد کلا سختی‌های کره و مهاجرت از زبان دختر و مادر با هم صحبت کنیم. و برای کسایی که میخوان بیان مهاجرت کنن این ویدیو خیلی پیشنهاد میکنم. حتما قبل از مهاجرت با پدر و مادرتون حتما اینو ببینید. آخرش هم چند تا تیپ میخوایم بدیم در مورد اینکه چطور پدر و مادرتون رو راضی کنید. آره، بریم سر اصل مطلب. اول یه خلاصه بگم برای کسایی که نمیدونن. تو چند سال اومدی کره؟ من از سال 2016 اومدم. میشه 6-7 سالی آره. هستش که اومدم کره. منم 9 سال اینجا هستم. شما یه یک ماه. منم 1 ماه. آره، البته 9 سال 7-8 ساله که دخترتون اینجاست دیگه. 6-7 سال. اولین چیزی که من میخواستم در موردش صحبت کنم اینه که چطور شد که مثلا شما اجازه دادین که پری مثلا مهاجرت کنه بره کشور دیگه، چون میدونم که 2 تا دختر دارین. پری هم دختر آخرتونه دیگه، دختر کوچیکتون. بله. چطور شد اجازه دادین؟ خیلی سخت بود. خیلی سخت بود اجازه دادن، چون تو فامیل ما پریوش اولین کسی بود که تصمیم گرفتش که به سمت کره و به سمت شرق بیاد. بقیه به سمت اروپا رفته بودن. برامون خیلی سخت بود که اجازه بدیم که دختر کوچیکمون ازمون جدا بشه. ولی خب من بخوام از دید خودم بگم، اون افرادی که به اروپا رفتن و تو فامیل خیلی زیاد نداشتیم که مثلا من بگم که پسر خالم رفته، پسر عموم رفته، مثلا همچین خیلی دور بوده. مثلا هیچ کانکشنی باشون نداشتم و یادمه که همکارای بابام میگفتن که چرا کره، چرا آمریکا، اروپا نه؟ آره، همه اینو از منم بردن. چرا کره واقعا؟ من کره چی داره؟ Why are you gay? خیلی هم میگفتن کره شمالی میری یا جنوبی. اصلا حتی نمیدونستن کره کجاست اون موقع. حتی بابای پریوش اومد بهش میگفتش که دخترم چرا میخوای بری کره؟ بیا برو آمریکا، بیا برو انگلیس، چرا میخوای این سمت رو انتخاب کنی؟ و پریوش میگفت نه، من اینجا رو دوست دارم، پس مشکلاتش هم خیلی راحت تر تحمل میکنم. من دوستام اینجا، خودم اینجا رو دوست دارم و آخرش هم موفق شد که بیاد. اولش مخالفتی داشتین مثلا که کلا مهاجرت کنه؟ شوکه نشد وقتی گفت من میخوام برم کره؟ اولش آره خیلی سخته بود، چون که کلا دید ما نسبت به دانشجوهای خارجی، آدمای خارجی و محیط بیرون از ایران خیلی بد بود. برداشتمون خیلی بد بود. فکر می‌کردیم خیلی نابسامانی میگن، امنیت ندارن، رابطه ها خوب نیستش. خیلی واضح میگم، رابطه خیلی برای من مهم بود. اینکه دخترم تو خوابگاه با کی میخواد هم اتاقی بشه، تو دانشگاه با کیا میخواد ارتباط برقرار کنه، یه موقع مریض بشه چطوری میخواد از خودش مراقبت کنه. یا اینکه آره خیلی نگرانی فکری خیلی زیادی داشتیم از لحاظ هزینه، از لحاظ خورد و خوراک، اینکه چطوری میخواد تو یه کشور تنها از پس زندگی خودش بر بیاد. تو چه مثلا وقتی اومدی اینجا اول چه سختی داشتی؟ خب من بگم، من سن خیلی پایین نیومدم، 23 سالم بود که اومدم کره و همون چیزایی که مادرم گفتش مثلا نگرانی‌ها داشتم، ولی باز هم نسبت به الانم خیلی دغدغه‌ام کمتر بود، چون مثلا الان اگه بخوام مهاجرت کنم با سن بیشتر خیلی چیزا رو در نظر میگم، ولی اون موقع میگفتم که نه، من وقتی که فرهنگ کره رو انقدر در مورد کره میدونم، پس واسم پذیرفتن کره و رفتن به کشوری که این همه تاریخش رو میدونم، این همه مثلا خیابوناشو میدونم سوال فلان چیزی داره و اینا، اصلا دیگه مشکلاتش رو بهش فکر نمی‌کردم. و قبل از اینکه بیام به نظر من تنها خوبی که داشتش این بود که من با بورسیه دولت اومدم و همه همزمان با هم اون دوره رو شروع کردیم. یعنی از بچهای کشور دیگه هم بودم و همزمان با هم شروع کردیم. به خاطر همین تنهایی خیلی کم شد. از لحاظ اینکه وای مثلا اگه من میگفتم که من تنهایی دارم میرم یک دانشگاه، خودم تنها دیگه با کسی نبود که هم مثلا اشتراک اون تجربه رو داشته باشم که اونم همزمان باید با من دانشگاه ثبت نام کنه، اونم باید با من کارت بانکی با کنه، تمام موارد تنها میشم. ولی توی برنامه‌ای که ما شرکت کردیم خیلی بهتر بود، چون خب میگم دیگه هممون با هم شروع کردیم و هممون با هم رفتیم خوابگاه، هممون با هم از مثلا دوره زبان فارغ التحصیل شدیم. اونش مثلا خیلی کمک کرد. آره، منم مثلا اولاش مامان و بابای منم مخالفت داشتن، ولی چون آخه من مثلا
مثلا 19 سالم بود که می‌خواستم بیام کره و همونجوری که شما گفتین خیلی نگرانی‌های زیادی داشتن، اما وقتی که متوجه شدن که این برنامه KGSP مثلا یه سری گروهو میاره و ازشون حمایت میکنه که مثلا اینجا بتونن دانشگاه برن، کلاس‌ها رو بردارن، مثلا درساشون رو انتخاب کنن، خوابگاه داشته باشن، همین اینا رو مثلا اولا کمکمون می‌کردن مسئولین و از این لحاظ بود که مامان بابا میگم خیالشون راحت شد که مثلا چند نفر هستن همراه من که من تنها نیستم، که مثلا نمیخوام خودم تنهایی از صفر بخوام شروع کنم. ولی حالا مثلا شما برای ارشد از همون اول بخواید برین، به غیر از الان پروگرام‌ها، خب مثلا بخواید تنها مثلا اقدام کنین برای دانشگاه، ممکنه یکم این پروسه تنهاتر باشین. خب بالاخره تو مهاجرت یه سری مشکلات هم برای تو وجود داشته، هم بعد از اینکه پری مهاجرت کردم یه مشکلات هم برای شما مثلا به وجود اومد، مثلا دلتنگی و اینا. مثلا اون مشکلات رو اگه بتونین بگین و اینکه مثلا چطور بهشون غلبه کردین. بعد از اینکه پریوش رفت خیلی مدلمون تنگ شد، ولی باز خدا پدر این اینترنت و اون موقع اینترنت برنامه‌های مجازی که برای ارتباط هستش رو بیامرزه. الهی آمین. کسی که اینا رو درست کرد خیلی خوب بود. آره. و ما هر روز تماس داشتیم، تماس تصویری داشتیم، نیم ساعت 40 دقیقه شاید هم 1 ساعت ما صحبت می‌کردیم. این خیلی کمک می‌کرد که ما ارتباطمون با هم قطع نشه. مشکل بعدیمون این بود که کره خیلی دور بود به ایران. پست خیلی هزینه بالایی داره برای پست کردن و آب و هوای کره خیلی با آب و هوای ایران فرق داشت و ما از لحاظ پوشاکی مشکل داشتیم. می‌خواستیم وسیله بفرستیم برای پریوش که میگفتش که اینجا آب و هواش متفاوته، لباساشون فرق داره و نمیتونستیم از ایران. با این حال ما براش وسایل میفرستادیم، لباس میفرستادیم، خوراکی میفرستادیم، با اینکه هزینه خیلی زیاد بود. یه سری اصلا وسایل اینجا گیر نمیاد، مثلا ادویه ها اینجور چیزا. وقتی که شما اولین بار دارید میرید مگه چند کیلو بار میتونید ببرید؟ تو چند کیلو بار کل زندگیتون رو باید بذاریم توی چمدون. نمیشه، جا نمیشه. حالا به جز اینم مثلا من خودم به شخصه وقتی که اومدم کره خیلی از سختیام این بود که خب وقتی که با خانوادت زندگی میکنی تو خیلی از مهمترین لحظه‌های زندگیت خانوادت در کنارتن، حضور دارن و این خیلی فرق میکنه تا حضور مجازی. مثلا موقعی که فارغ التحصیل میشین، موقعی که نمره خوب میگیرین، یه اتفاق خوب براتون میفته یا مثلا حتی یه اتفاق بد براتون میفته، بعضی وقتا دوست دارین با یه نفر درد دل کنین که کنارتون باشه. یا مثلا تولدتون، یا حتی میشه گفت مثلا جدیدا من ازدواجم حتی مجازی بود مثلا به خاطر خانواده‌ام، چون از نظر سلامت و اینا راه دور براشون ممکن نبود که بخوان حضور داشته باشن. اینجور چیزا خیلی سخته. قسمتش خیلی سخت بود برامون که نمیتونستیم راحت باش در تماس باشیم که بخوایم وسایل بفرستیم یا اینکه توی مسائل شادی یا مسائلی که مثلا ناراحت میشد یا مراسم دانشگاهش بود، اگه فارغ التحصیلیش بود بخوایم شرکت کنیم و ما خیلی ناراحت بودیم که نمیتونیم تو زمانهای خوشحالی کنارش باشیم. البته من بگم حالا مثلا اینجور سختی‌ها در کنارش یه سری چیزای خوبی هم داشت. خب مثلا من اون آزادی که میتونستم تو خونه داشته باشم تو ایران رو نمیتونستی داشته باشی. دقیقاً اون آزادی که من نمیتونستم توی خونه ایران داشته باشم و اینجا داشتم. یعنی یه کمی راحت‌تر میتونستم به تنهایی خودم تصمیم بگیرم و مجبور شدم در واقع، یعنی خودم به تنهایی مسئول زندگی خودم بشم و این تجربه خیلی خوبی بود. احساس میکنم که خیلی از نظر انسانی، یعنی به عنوان یک آدم رشد کردن باعث شد که من بتونم آدم بهتری بشم و به نظرم تجربه برای هر کس توی زندگیش ممکنه مفید باشه. به جز اینم خب وقتی که شما هر روز با پدر مادر صحبت میکنی، صحبتای حرف میزنین در موردش که مثلا قبلا نمیزدین. من وقتی ایران بودم یادم همیشه مشغول درس بودم یا مثلا تو اتاق در سریال نگاه می‌کردم و زیاد مثلا با مامانم نمی‌شستیم که 2 ساعت مثلا حرف بزنیم که مثلا زندگی چطوره و فلانی اینطوری گفته اینا. ولی وقتی که اومدم اینجا اصلا موضوع صحبتم با پدر مادرم عوض شد و خیلی احساس نزدیکی بیشتری کردم از جنبه‌های بیشتری. خب بیشتر احساس دوستانمون هم خیلی زیاد شد. دقیقاً ما هم همین مشکل داشتیم. پریوش که ایران بود با خیلی کم می‌دیدیم. صبح که میرفت دانشگاه شاید شب میومد خونه ساعت 8-9 شب بود و ما زیاد ارتباط کلامی نداشتیم و خیلی کم می‌دیدیمش. ولی از اون موقع که اومده کره ما خیلی بیشتر با هم ارتباط داریم. آره. یعنی وقتی زنگ میزنیم یا تماس میگیریم 1 ساعت 40 دقیقه قشنگ صحبت میکنیم و ارتباطمون خیلی بیشتر شده.
این یکی از فواید مهاجرته. و به نظر من باز بستگی به خودتون داره. برای اینکه غلبه کنی به سختی مهاجرت، به نظر من کشوری رو انتخاب کنین که رفت آمدش به ایران خیلی راحت تر باشه. مثلا کره الان زیادم سخت نیست نسبت به آمریکا و کانادا. مثلا شما از کره بخواین برین ایران دیگه هر جور خیلی سریع حساب کنی 18 ساعت بعد، یعنی نهایتش مثلا 18 ساعت 20 ساعت میشه. ولی خب مثلا اگه کشور اروپایی باشه یا کشور نزدیک باشه، خب تو 4 5 دیگه زیر 10 ساعت میرسین ایران. آره اونجا مثلا نزدیکترن باز نسبت به کره، ولی حالا مثلا کره تقریبا اونقدرام بد نیست. مثلا با پرواز قطر بریم میتونیم مثلا 13 ساعته یا 15 ساعته بریم و بیایم. و من اینو توصیه میکنم که وقت مهاجرت کردین همینطور که گفتم یه جایی باشین که زیاد برین و بیاید و اینکه زیاد تماس بگیرن، چون که ما زیاد تماس میگیریم به پدر و مادرمون، چون انسان‌ها زندگیشون عوض میشه، جامعه تغییر پیدا میکنه، فکرها عوض میشه. اگر با هم در تماس نباشین و در مورد این تغییرها با هم دیگه صحبت نکنین، مطمئن باشین وقتی که مثلا بعد یه سال مثلا 2 سال میرین ایران میبینین که همه خیلی عوض شدن. ولی اگه مثلا هی با هم در ارتباط باشین این حسه کمتره، اون حس غربت به آدم میده. من اینجا حس غربت نمیکنم، وقتی میرم ایران حس غربت میکنم. چیشه چون قیمت گرون شد. اون که اصلا دیگه کنار حساب کردم. هر چقدر نان میخواهی بردار. خب بحث آخر که مثلا الان میدونم خیلی بچه‌ها الان دوست دارن ببینن، اینکه اول اینکه پری تو چطور پدر مادر تو راضی کردی؟ اولش که تصمیم گرفتم فهمیدم که همچین بورسیه هستش و همچین برنامه هست، خب مهمترینش این بود که خب 100% رایگان بود. خب کیه که مثلا بگه نه به همچین چیزی؟ بعدش هم خب وقتی که پدر مادر مثلا میبینن که در توانش از خودم مثلا پیگیر کارم، من نیومدم بگم که من مثلا هم چیزو میخوام، خب مامان برو دنبالش من میخوام برم کره، مامان منو بفرست کره، اینجوری که نیومدم بگم. خودم همه کاراشو پیگیری کردم و خودم فهمیدم که همین چیزی هستش، کارشم آماده کردم. فقط تو این مسیر من یه سال آخه بورسیه رد شدم و تو اون مدت مثلا پیش خودم همیشه اینو میگم که اون موقع پدر مادرم هنوز مثلا آمادگی ذهنی نداشتن که من برم و دلشون هنوز راضی نبوده. بعد یه سال دیگه که گذشت، وقتی دیدن که من همچنان مثلا پافشاریدم، مصممم روی تصمیمم، دیگه خب به نظر من دیگه نمیتونستن بگن نه. چون اگه من بیام خیلی شل بگم که خب من میخوام برم، بعد تا رد شدم من بگم که خب نشد دیگه، خب اصلا بیخیال بشی. بیخیال نشدم دیگه، تا بازم ادامه دادم دیگه فهمیدن که تصمیمم قطعیه. من فکر می‌کنم همچین چیزی بود که باعث شد که فکر کنن که خب اجازه بدید دیگه. منم تقریبا مشابه بود. منم اینجوری بود که پدر و مادرم رو اینجوری راضی کردم که من خودم همه رو آماده کردم، خودم اقدام کردم و واقعا قبول که شدم. پدر و مادرم متوجه شدن وقتی که می‌خواستم برم مصاحبه، اون موقع متوجه شدن. تو دیگه خیلی زیرکی کار کردم. پولا رو کجا می‌آوردی؟ من پول تو جیبیام همه جمع می‌کردم. بعد من دانشگاه مثلا یه شهر دیگه بود، برای همین خانواده کنارم نبودن که متوجه بشن چه کاری دارم می‌کنم. من نمی‌شد. حالا ما در مورد پریوش قضیه فرمان، چون پریوش از بچگی تو مسابقات بود، مستقل بودن و تقریبا تجربه می‌کرد، ولی باز اونقدر نبود. واسه اینکه خیلی مثلا خود مری اینجوری بود که دانشگاهش یه جا دیگه بود، خوابگاهش هم یه جا دیگه بود. من از بچگی خب تو خونه بزرگ شده بودم، مستقلی اونجوری نمیشه. من خوابگاه ولی یک هفته میرفتید مسابقه. حالا دعوا نکنید. به هر حال تجربه نداره که تنهایی بخوابی، تنهایی وسایلات جمع کنی، یه ولی اگه مثلا من خوابگاه میرفتم مثل مری خیلی فرق داشت واقعا. ما حتی اجازه ندادیم پریوش دانشگاهی به جز تهران رو انتخاب کنه دیگه. خیلی خیلی شبای بچه‌ها داشتیم. کسایی که دارن ویدیو رو میبینن ممکنه پدر مادرایی باشن که بچه‌هاشون قصد مهاجرت دارن. مثلا چه نصیحتی دارید براشون که مثلا بتونن راحت‌تر به بچه‌هاشون اجازه بدن که بتونن برن؟ بچه‌هامون رو اجازه بدیم که بزرگ بشن، نگیم که درس داره، امتحان داره و مسئولیت‌های خونه رو بهشون ندیم، اجازه ندیم تو کارهای زندگی دخالت کنن. در صورتی که باید این کارو بکنیم و بهشون فشار زندگی رو نشون بدیم که زندگی سختی داره، پس باید که اجازه بدیم بچه‌هامون تجربه کنن. برای اینکه بتونن این کارو بکنن باید اجازه بدیم بچه‌هامون تو زندگی شرکت کنن، بهشون فرصت بدیم که یک کاری بجز درس و مشق انجام بدن، حتی اگر درآمدش کم باشه. اینو کمک میکنه که بچه‌های ما بهتر بتونن تو جامعه، حتی جامعه خارجی هم خودشون رو نشون بدن و زندگیشون رو بهتر انجام بدن.
انقدر بهشون اعتماد داشته باشیم که بتونیم بهشون اجازه بدیم که برن خارج از کشور، خارج از زندگی ماها زندگی جدیدی رو شروع کنن و انقدر به ما اعتماد داشته باشن که اگر مشکلی پیش اومد به ماها بگن، راه برگشتی برای خونه داشته باشن. به نظرم این خیلی نکته مهمیه. من که میخواستم بیام کره، پدر و مادرم به هم این اطمینان رو دادن و بهم گفتن که وقتی که بری تو همیشه راه برگشت داره خونه ما. خب فکر نکن که رفتی اونجا مشکل پیش میاد دیگه برنه، یعنی به زور اینجوری نمیشه که نه برو دیگه نمیخوام تو دیگه رفتی، اینجوری نباشه اصلا. من هر موقع خسته میشم مثلا میگم که آره دانشگاه خیلی زیاده دلم میخواد مثلا استراحت کنم، مامانم میگه که یعنی موقعی که ایران بود میگفتش اشکال نداره دکترا تموم شد بیا یه سال ایران بخواب. دقیقاً. خب امروز خیلی ویدیو جالبی شد، امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. حتما برامون سوالاتون رو کامنت کنید برای ویدیو بعدی. خیلی دوستتون داریم. بدرود.